گرمازدگی یا هایپرترمی که در روزهای گرم سال مثلا فصل تابستان خیلی شایع هست و اتفاقا روز به روز که زمین داره گرمتر میشه اتمسفرش این اتفاق شایع تر میشه. مبحث امروز ما هستش. من شادی مشتاقی هستم، مربی یوگا، و امروز قراره که چند تا تمرین خیلی خوب با همدیگه یاد بگیریم، نکات آموزشی درباره اینکه پیشگیری کنیم از گرمازدگی. قبل از اینکه توضیحات رو شروع کنم ازتون میخوام که کانال رو سابسکرایب کنید، لایک و کامنت یادتون نره، به ما پیشنهاد بدین ویدیوهایی که مد نظرتون هست و زنگوله رو حتما بزنید که هر موقع ویدیو جدیدی براتون درست میکنیم نوتیفش براتون بیاد. ممنونم و بریم سراغ مرور مباحثمون. خب برای اینکه بیشتر آشنا بشیم که گرمازدگی چه علائمی داره و چرا ایجاد میشه یکم براتون صحبت میکنم، بعد میریم سراغ تمریناتمون. ببینید گرمازدگی وقتی اتفاق میفته که شما وقتی که گرمایی تبادل دارید بدنتون با محیط اطراف، گرمایی که دریافت میکنید بیشتر هست از گرمایی که خارج میشه و وقتی که این اتفاق میفته دو حالت داره. گرمازدگی بر اساس فعالیت بدنی که مثلا اگه تو هوای گرم برید فعالیت بکنید اتفاق میفته که معمولا خطرناک نیست. اما یک نوع گرمازدگی دیگه داریم که ناشی از شرایط بدنی هستش که اون دیگه خطرناکه. افرادی که بیماری قلبی کلیوی دارن، داروهای فشار خون مصرف میکنن، داروهای آرامبخش یه سریشون میتونه که این حالت رو ایجاد بکنه. داروهایی که در واقع ادرار رو دفع میکنه، یعنی کمک میکنه به اینکه ادرار شما بیشتر دفع بشه، ممکنه باعث بشه که بدنتون کم آب بشه و در نتیجه اگه در هوای گرم قرار بگیرید این اتفاق براتون بیفته. افرادی که الکل مصرف میکنن، چون الکل دمای بدن رو افزایش میده، ممکنه که این تعادل بدن به هم بریزه با در واقع محیط اطرافش و نتونه اون خروج لازم گرما رو داشته باشه. افرادی که آب کم میخورن خیلی باید دقت کنید در این زمینه، در فصل گرم سال بیشتر آب مصرف بکنید. و اینکه حالا افرادی که خشمشون رو خیلی نمیتونن کنترل کنن، یا در واقع بحث کنترل اینجا مطرح نمیشه، مدیریت خشم خیلی مهمه. این خودش میتونه باعث بشه که دمای بدن انقدر افزایش پیدا بکنه که منجر بشه به خیلی از مسائل. ما قبلا یک ویدیو کامل برای کنترل خشم براتون آماده کردیم، لینکش رو اینجا براتون میذاریم که بتونید استفاده کنید. حالا ببینیم شخصی که دچار گرمازدگی شده اصلا چه علائمی داره. معمولا حالت تهوع دارن، سرگیجه، بعد حتی ممکنه منجر به تشنج بشه و در موارد عمیق‌ترش و شدیدترش هوشیاریشو کاملا ممکنه از دست بده. در چنین مواردی شما حتما باید با اورژانس تماس بگیرید و تا وقتی که حالا اورژانس بیادش بعد شخص رو توی وان آب ولرم قرار بدید، لباساشو خارج بکنید، لباس تنگ نباید داشته باشه و اینکه میتونید نوشیدنی های الکترولیت بهش بدید و در واقع سعی بکنید که تا اومدن اورژانس به شخص کمک بکنید که شخص رو خدای نکرده از دست ندید. ولی حالا یاد بگیریم که چطور اصلا پیشگیری بکنیم، یعنی چه کارهایی بکنیم که دچار این مسائل نشیم. ببینید شما مثلا اگر که در محیط بیرون منزل هستید سعی کنید که در سایه خودتون رو قرار بدید، یعنی مثلا اگر که 2 تا پیاده رو داره یه خیابون، اون سمتش که سایه داره سعی کنید که قدم بزنید یا اون مسیرتون رو طی بکنید. سعی کنید که از لباس‌های رنگ روشن، مثل همین رنگی که الان تن من هست، لباس‌های گشاد، لباس تنگ نپوشید. می‌بینید این لباس منم گشاد هست، نخی، یعنی مثلا جنسش لنین باشه یا در واقع حالت کاتن باشه و خیلی راحت تبادل دما رو داشته باشید با محیط بیرون. از این لباس ها استفاده کنید، ترجیحاً لباس تیره استفاده نکنید، تنگ استفاده نکنید، بسیار بهتون کمک میکنه. و اینکه به تغذیه‌تون خیلی توجه کنید. اتفاقاً معمولاً فصل تابستان فصل خوراکی هایی هست، میوه هایی هستش که به شما در این زمینه کمک میکنه. مثلا هندوانه خیلی به شما کمک میکنه، طالبی، اینا رو مصرف کنید. و حتی شربت های سنتی خودمون خیلی توصیه شده. الان این شربتی که دست من هست و دارم هم میزنم، این شربت خاکشیر هستش. تخم شربتی، خاکشیر، یه مقدار گلابم توش ریختم، بعد لیمو میتونید بچک کنید، سکنجبین، شربت زرشک، بعد آب انار، آب آلبالو، اینا همه کمک میکنه، خنک میکنه شما رو و بنابراین میتونید نوش جان کنید
بله. و اینکه در واقع فعالیت شدید انجام ندید وقتی که هوا گرم هستش، یا اگر میخواین این کار رو بکنید خودتون رو حالا در معرض اون تصفیه هوای مناسب قرار بدید که دچار این حالت ها نشید. حالا من میخوام که یه چند تا تمرین خوب هم با هم داشته باشیم در مواقعی که مثلا تو شرایطی هستی، مثال روزه‌دار هستی، خب روزه داری، تشنت شده، گرمت شده، یا ورزشکار حرفه‌ای هستی، به هر حال باید بری تمرینات روزانه‌ت رو انجام بدی، چاره‌ای نداری، ولی در عین حال میخوای که به اون شرایط دوچار نشی. در واقع ما میخوایم یه چند تا تمرین خیلی خوب با هم دیگه امروز داشته باشیم. اینا رو حتما سیو بکنید، هم به درد خودتون میخوره هم به درد عزیزانتون، بالاخره برای هممون پیش میاد. پس آماده میشیم برای سری تمرین. خب قبل از اینکه اون 3 تا تمرین اصلی رو با هم دیگه انجام بدیم، لازمه که یکم رو فضای قفس سینه‌مون کار بکنیم، یعنی این فضا رو یه مقدار گسترش بدیم که تمرین رو بهتر اجرا بکنیم. 3 تا تمرین داریم. تمرین اول به این شکل که کف دستا مماسه، یه قفل چانه میدیم، دستا رو به طرفین باز میکنی، چانه رو میدی به جلو و بالا، پس خمش گردن نداریم، داریم فضای سینه رو باز میکنیم. وقتی که دستا به هم دیگه میرسه، بازدم، خروج هوا از حفره‌های بینی. وقتی که دستا باز میشه، دم، یعنی ورود هوا به حفره‌های بینی. اینو 2-3 بار انجام بدید، یکم فضای قفس سینه باز بشه، آماده بشه. بله، مرسی. خب حالا میخوایم که یه استراحتی کردیم جهتش رو مورب کنیم که رو بخش مورب ریه هامون هم اثر بزنیم. ببینید به این شکل باز میکنم، یه بار به راست مورب، یه بار به چپ مورب، دست بالایی رو میبرم، دوباره راست و چپ، یه دور دیگه. میبینید چقدر خوب داره باز میکنه تمام بخش های ریه رو. متشکرم، خیلی عالی. حالا آماده تر هستیم که 2 تا تکنیک پرانایام و 1 مودرا رو با هم دیگه کار کنیم. برای تمرین اول حالا من از ادمین جان میخوام که حتما این قسمت زوم بکنه که کامل ببینید فرم لبهای من و زبان من رو. میخوایم که تنفس شیتالی رو انجام بدیم. سیتالی هم بهش گفته میشه بر اساس حالا لهجه های مختلفی که هستش. ببینید این یک قریحه و یک استعداد خدادادیه که همه افراد ندارنش. چی هستش؟ اینه که به این شکل زبان رو لوله میکنید. ما بچه که بودیم اینو به عنوان شوخی و تفریح انجام میدادیم، مثلا میگفتیم کی میتونه انجام بده، همه نمیتونن، حالا خودتون امتحان کنید به این شکل. حالا برای اونایی که نمیتونن اینو انجام بدن، تنفس بعدی به دردشون میخوره. فعلا اینو با هم دیگه انجام میدیم. معمولا ما در تکنیک‌های تنفسی میگیم که دم و بازدم از بینی باشه، ولی در این تکنیک دم شما از دهانه، از لای همین لوله‌ای که درست کردی و چون مثل نی میمونه، مثل همون نی که کمک میکنه آب میوه‌تون خنک‌تر به شما برسه، اینم کمک میکنه هوا اول انگار از توی این لوله گذر بکنه، خنک بشه و بعد برسه به بدن شما، باعث میشه که خنک بشید. به ویژه میگم برای روزه‌داران که دیگه طاقتشون تاق شده خیلی خوبه، یا تشنه هستی، جایی هستی دسترسی نداری، یا فکر می‌کنی که داره تپش قلبت افزایش پیدا میکنه، تعریقت زیاد شده، انگار که داره حالتهای گرمازدگی کم کم شروع میشه، خیلی به دردتون میخوره. ببینید به این شکل چشما رو میبندم، دم رو از این قسمت میکشم و دهان بسته، بازدم از بینی. پس دم من از لای این لوله هست ولی بازدم من از بینیه. اما همینجا بگم دوستانی که یبوست مزمن دارید، چون خنک میکنه محدوده گوارشیتون رو، توصیه نمیشه براتون که زیاد انجام بدید. در حدی که مثلا 1-2 بار انجام بدید خودتون احساس میکنید که دهان و قسمت‌های دیگه انگار خنک شده، پس شما زیاد انجام ندید. ولی در حالت عادی کسایی که یبوست ندارن تا 10 دور میتونید که انجامش بدید. البته قبلا برای دوستانی که یبوست دارن یک ویدیو کامل تهیه کردیم، لینکش رو اینجا میگذاریم که بتونید اون رو هم مدیریت و درمان کنید. تکنیک بعدی که هم شما عزیزانی که تونستید زبان رو لوله کنید میتونید انجامش بدین، هم کسایی که نتونستن که زبان رو لوله کنن بهش میگیم شیت کاری یا سیت کاری، که چجوری هستش؟ به این شکل دو ردیف دندان ها رو روی هم قرار میدید، زبانت هم که پشت دندان ها قرار گرفته، چشمامو میبندم، ببینید منو
انگار داری هورت میکشی، مثلا چجوری یه سوپ خوشمزه رو هورت میکشی کیف میکنی، اینم همونه. پس دمت از لای دندوناست و بازدم دهان بسته و از بینی. پس بازدم این تمرین مثل تمرین قبلیه، دمشون با هم دیگه فرم دهان فرق میکنه. باز اینجا هم یه ممنوعیت داریم، اونایی که مثلا دندانتون عفونت داره، فعلا دارید دندانتون رو درمان میکنید، این تکنیک براتون مناسب نیست. تا وقتی که دندانها رو بهش رسیدگی نکردید اینو انجام ندید. خب پس اینم دوستانی که یبوست دارید 1-2 دور بیشتر انجام ندید لطفا، در حدی که فقط خنک بشه فضای دهان و گوارشتون. و اما تا 10 دور دوستانی که مشکل یبوست ندارید میتونید که انجام. اونایی که هم نمیتونن لوله کنن زبان رو، هم عفونت دندان دارن چی کار کنن؟ تکنیک بعدی به درد شما میخوره. البته برای همه افراد مناسبه، ولی اونایی که مثلا 2 تکنیک قبلی رو نتونستید انجام بدید ناراحت نباشید. تکنیک سوم برای عموم افراد مناسبه. البته یبوستی های عزیز باید دقت کنید. بهش میگیم کاکی مودرا. اسمش ظاهرا یه مودراه، یعنی توی رده مودراها لحاظ شده، ولی در واقع اینم تکنیک تنفسی هستش دیگه، یعنی دارید به یک شکلی هوا رو تبادل میکنید. چرا بهش میگیم کاکی مودرا؟ چون کاکی به معنی کلاغ هستش و گفته میشه که کلاغ عمر خیلی طولانی داره و میگن که اگه این مودرا رو به طور مداوم تو زندگیتون انجام بدید میتونید یک عمر طولانی داشته باشید، یعنی انقدر که سلامت وجود شما رو تأمین میکنه. و از یه جهت دیگه هم به خاطر شکل لب‌ها که مثل منقار میشه، از اون جهت هم گفتن که وجه تسمیه‌اش این هستش. حالا ببینیم که چجوری انجامش میدیم. باز دوستان یبوستی دقت نظر داشته باشید. ببین شما لب‌هاتو اینجوری دیدی، اینا که میرن تزریق میکنن لبشون اینجوری برجسته میشه بیرون میاد، به این شکل یه حالت منقار مانند میکنی. پس لب‌هات قشنگ از هم فاصله داره، فرم داره، دندان‌ها فاصله داره، انگار که یه مدخلی رو درست میکنی برای ورود هوا. بعد میتونی در واقع نگاهت رو ببری به نوک بینی، چون به هر حال این یک مودرا هست. نگاه به این شکل، ناسیکا گرادرشتی که خودش یه مودرای چشم هستش دیگه، نگاه به نوک بینیه. حالا اگه اذیت شدی، سختت بود، اینم انجام نده، چون ما اینجا هدفمون استفاده از مزایای مودرا نیستش، هدفمون استفاده از اون تبادل هوا و خنک کردنش هستش. حالا من نگاهو با این حال میبرم، از انگشتم هم کمک میگیرم، لب‌ها من به این شکل. بعد موقع بازدم چشممو میبندم و بازدمم هم مثل 2 تا تمرین قبلی از بینی انجام میشه. این رو هم دوستان یبوستی دقت کنید، 1-2 دور بیشتر انجام ندید و دوستانی که در حالت عادی هستید میتونید تا 10 دور انجام بدید. بینش حتما استراحت بکنید، مثلا 1 دور که انجام میدی یکم استراحت بده به خودت، ببین که چقدر خنک شده، تا کجاها خنک شده و بعد میری برای دور بعدی. مرسی که من رو همراهی کردید. شاد و سلامت باشید.